خب بریم کمپر این زوج فرانسوی رو ببینیم که خودشون ساختن. کمپر ما موتور جلو هست و اتصال اتاقش مزاحمتی نداره، ولی این بابت اینکه کله باید بلند بشه چالش داره. اومده یه ارتباط خیلی کوچیکی بین اتاق ایجاد کرده. یه پایه موبایل که برقش آماده گذاشته، ساعت و دماسنج و تاریخ، یه فن معمولی دو طرفه، یه پایه واسه نوتبوک و حالا تبلت هر چیزی، شارژرهایی که اینجا آورده، یه میز دم دستی برای خانوم. خب اینم واسه یه تعادل گذاشته که یک دست باشه ماشین. Open that. این مخزن خاکستریه واسه آشپزخونه و دوش، اینم واسه توالته. نکته جالب اینه که این دوتا رو به هم وصل کرده. وقتی فاضلاب رو تخلیه میکنه شیر رو وا میکنه تا آب سینک بیاد توی مخزن فاضلاب و یه جوری شستشو بده. پلیز. میخواد یه لوله کوچیک داره دم دستی موقت، یه لوله اوکی، یه لوله بزرگ. اگر توی شهر باشه و پر شده باشه چی کار میکنه؟ تکید این مخزن رو بر میداره، دستی درست کرده، میاره میذاره زیر این. That's okay, just show me. Okay. آها. آره اینو میریزه این تو، بعد با دست میگیره هر دو تا over there. آها یا توی هر دو تا میگیره و برمی‌داره میبره مثلا توی توالتی تخلیه میکنه. مخزن گاز LPG شو زیر ماشین بسته. این اینورترشه، AC. بعد فیوزاشو گذاشته واسه باتری. pour les batteries là et inside. آره. Is this for truck or for cabin? Truck. یه جعبه عقب چی داره؟ اتصالات. اوکی that's okay. Attends, tu vois. J'ai des tuyaux, filter, filter SAD, اوکی. filter carbone. یه پمپ دستیه که مثلا اگر از یه جا بخواب آب استفاده کنه دله رو بهش وصل میکنه، آب و پمپاژ میکنه و استفاده میکنه. خب اینا وضعشون خوبه نسبت به ما، برای همین دوتا چادر دارن. یه در یک تیکه عقب کاروان. Good morning. Hi, how are you? به به، اینم که باکس اصلی، لوازم کار، سینک که وصل شده به پایین. برم سولارش ببینم چیه. کل اتاق و ساندویچ پنل کار کرده. توضیح جالبی هم داد که پنلای جلو پلی کریستاله، پنلای عقب مونوکریستاله و اینا رو از هم جدا کرده. یعنی اینجوری نیست که 4 تاشون رو به هم وصل کرده باشه. توری ورودی رو از همین مگنتیا گذاشته. روی در سفره‌شون رو گذاشتن، جا کفشی جلوی در گذاشته و جا لباسی دم دستیش. کلیدای فرمان و همین باز دم در ورودی گذاشته. این دریچه رو ببینید چجوری گذاشته که دست و پا مثلا بهش نخوره باز بشه. این نشیمنشونه. Everywhere you have a map. Yes. خب این گزا رو من توی توضیح بدم. این دوستمون اسمش خدایا مهران، حالا منشن میکنم، اومد اصفهان دیدن ما و لطف کرد گز آورد و ببین که بخشی از گزای تو رسید به این کمپر فرانسوی. چه آشپزخونه بزرگی. It's your bathroom. اوکی تویلت. همه هم خودش درست کرده. It's your laundry. Yeah, I know. Kuchik. Yeah. We have two. Yes. Yeah. It's Kuchik. It's washing machine. Yes, washing machine and the filter water. And fan and که in. Hot water. Yeah, we have two. It's work with gas. Yes. Yes. Gas Okay. and gas. Okay. اینم که گازشونه مثل ماست. این کشیش هم جالبه. این کشی که این بالا گذاشته برای ظرف غذا، یه در عقب گذاشته که از آشپزخونه. الان هم اینجا در واقع قلعه جلالی کاشانه کنارش وایستاده. What a nice lock. Put inside. Fixation for the rose. آها اوکی. این اینجا این کاری کرده. ما یه قفل دیگه گذاشتیم. I know.
اینم که Position. yeah of course. Allow this. Okay, this is a lock. Put inside again. چه جالب. این خواب خانم آقاست که این فضا رو داره. کولر هم اینجا گذاشتم برای خودشون. کمدها. اون عقب هم باز یه کمد جدا گذاشتن. و نکته جذابی داره که این اتاقکه. در رو بزنیم. آها. Open please. بله کوچولوشون دخترشون که 13 سالشه این اتاق در اختیار داره. الان هم که داره کارش انجام میده. نقشه، نقاشیاش، کمدش و میزی که جمع میشه برای تخت خوابش. این الان هم داره You are in class, huh? Yes. Okay. Online. Not online, but I'm Okay, you work alone. You work yourself. Yes. اینها دو عروسکش. اتاق زیبا که در واقع فضای تخت دختر خانم رو از تخت پدر و مادر جدا کرده. نشیمنشونه. اوکی. اینجا به عنوان یه مخزن اصلی. زیر این یکی هم همینطور. کمد لباسشونه تا پایین که باز یک کشو گذاشت. داروها و در واقع کمک‌های اولیه و همه چیز رو اینجا گذاشته. چقدر مجهز. اینم سنسوریه که واسه مثلا گاز و اکسیژن. The first travel آها. and the new travel. سفرهای جدید روی یخچال زده و سفرهای قدیمش رو اینجا زده. Persepolis. Persepolis. Yeah, Persepolis. Persepolis. And our map. Map. Yes. اتصالات ساده. Yeah. It's my friend. آها اوکی میگه این It's my very friend Lizzie. زیر تختم کلن در واقع انباریشونه. این چرخ خیاطیه واسه نیناست اما you use this. Yes. This. آها This. اینا رو دوخته خودش. This and the shower. It's. اوکی. این میز رو بدنه کامیون با این الی که در واقع بهش فیکس کرده فیکس میشه و ثابت میشه. دو تا کشو پایه‌های همون میزی هستن که گفتم ال داره. میزنه داخل این دوتا و میز فیکس میشه به همین سادگی. All is my idea, but my husband make it. Really? Yes. طراح ایشون I بوده. am this. یا And this. خیلی جالبه. ایشون طراحی کرده همسرشون هم ساخته.